دوستا و اقوامای گل سلام. از دیش و تبالی خبرے ها که بسیار زیاد گرم است و ما خبر هستم که شما از صدھا منابع که انواع و اقسام خبرے ها و تجزیه و تحلیلات که شما میشنوین. با وجود دی تمام تجزیه و تحلیلات که ما میخوایم یک ریزه تحلیلی از خود خورم که دمزی مناسبت پیش کنم. زرد از این تحلیل از خاطر زی که پیش مایه که این که یک ثبوتی دیگه هم که پیش منه که مطلب دنیا رخش کدام طرف موره و معنی از این که برای قوم از مو که برای مردم از مو که چطور است، برای قوم، برای از مردم برای از مو چیز اثر انداز میشه، مو چیکار کنی و از فرد از اندیویدوال که ما چیکار کنی و چیکار که میتونی. و مقصدی اینمزی که اینمی است نه که زردی شاید از این ویدیو که نموشد از خاطر ازی که متر شما گفتم شاید شما که صدھا که تجزیه و تحلیل که از باره میشنوین. خب متر شما در جریان هستین دیشاو که تیما 1 بجه چندی امریکا که صدر ونزوئلا که قد خاطوش یک جای که اونا را گرفتار کردن آوردن که در خاک امریکا که مطلب زی پیشام ازی واقعات شده، لیکنی که بسیار در گفته انگلیسی که unprecedented است. خب به هر حال ما دزو کار ندارم در تفصیلی ازی که مطلب اینجا چیکار شد، لیکن صرف ما میخوایم که اینجا یک گبر بگم که شاید از دیش و تبال شما که میره بارها که از از زبان مختلف آدما که شنیدین که زمانی رول بیسد ورلد اوردر که بود، یک نظم جهانی که بنیاد چی بلی قانونی جهانی که بود، او که درو از بین که موره. خب وقتی که از بین موره اینج که یک نو دنیای دیگه که درو شکل میگیره در صورت عملی که یعنی هر کس کی طاقت داره، هر کس کی زور داره، لازمی نیست که تو صحیح باشی یا غلط باشی. هر کس کی زور داره، هر کس کی طاقت داره، هر رنگ کی مفاد شی، هر رنگ کی مفاد شی که میخواه، مطلب هر رنگ کی هر طرف کی مفاد شی موره اون مو رنگ که اونا اقدامات منن. نه صرف که کشورهای کلان منن، درمیانه سایز کشورها منن، ریزه سایز کشورها هم خواهد کرد و حتی که گروه هایی که تا هنوز ملک نیستن اونا هم که خواهد این طرف که روخ آورد. یعنی یک ترندی جهانی که شکل میگیره و برای دزی حالات که برای آزرہ وری مردم که یک قوم است، یک ملت هستن لیکن یک دولت ندارن. دزی سیچویشن دزی تر حالات که اگر تو یک ملت هستی، تو اگر دولت داری، اگر چی دولت هر چقدر ضعیف باشه، بعضم او یک انستیتیوشنز داره، یک تر اداره ها دارن، یک نظم دارن، یک چیز دارن که تو تا یک حد در تو پروتکشن که بید مردمای خود که تا یک حد راهنمایی کنه از منیزی حالات برو بدر کنه. لیکن وقتی که تو به از قوم که است، تو ایت دولتت نداره، ایچ حکومتت نیه، پس پشت ایچ استیتت نیه، تو یک استیتلس نشان استه، بس تو ضربات شکسته بسیار برای زیاد میشه. این خو مطلب تمامی خوی خبر است. پس ذره دی گفتو ازما که من این چیز است. البته ما که او چیزی که ذره دی گفتو ازما میشه است که بیشک مطلب مو صرف خطرات شر میگنی، لیکن در دیل ازی که بسیار زیاد اپورتونیتی هم است، در دیل ازی بسیار زیاد مواقع هم برای مردم از مو که پیدا میشه. شرطی است که تو اون مواقع رو بینگرنی، بفهمی و برای زو که کار کنی و برای زو که خود تیار کنی که مقصد این ویدیو میشه. خب برای ازی که ما که بخوایم شمار که برای ازی بگم، برای ازی که صرف نیه ده حد گفتو تو میتونی یار مو باید انتر کنی، لیکن حقیقت ازی است این ترانزیشن که بسیار کلان تلاش و کوشش میخواد، هم در صورت فردی هم در صورت قومی که و او تلاش که تلاش ساختاری است. یعنی تو باید ساختاری ذهن تو تبدیل شنه، ساختاری کلچر تو، ساختاری فرهنگ تو تبدیل شنه، ساختاری که مردمای تو ورلد ویو تو که چنج شنه. برای ازو که در گفته انگلیزی تو باید مایند خور بند کنی، تو که مغز خور باید که نام ازو چیز است، مغز را حساب کنو کرنگی استیل د پیش مغز که نرمتر. اگر یک دفعه که مغز شکل گرفت، مطلب ما در صورت مغز که در اوقاب شمیزنم، مقصد از منی است که فیزیکال فارمش که مقصد از من است اما مایند، اما ورلد ویو که تو یک دفعه او که یک شکل چی گرفت، او که استیل در پیش ازو که هیچ چیز نیست. استیل تو میتونه بند کنی، قد گرم کدو که مغز را که بند کدوش که فکر را ورلد ویو را که تبدیل کدوش بسیار که سخت. مردم بعض اوقات از جان تیر مایه، از جان خانواده تیر مایه، نقصان قومی خبر بال منه، لیکن امو ذهنیت خور که برای بدلی کدوش که تیار نمیشه.
پس این شکل که مطلب این ذهنیت که دمنی آزرہ کست شکل گرفته، منی مردم از مو کست شکل گرفته دورانی اینمز یک لانگ ترم دیگه، یعنی مثلا کست شما یک نیم صدی کست یا مطلب حساب کنو که پاوکم یک صدی کست، یک قرن پاوکم یک قرن یک رول که دبلیشی باشه دمنی دنیای که قانون باشه مردم دمنی یک دو سه نسل کست که در وجود ماین دیگه اونا کست اور حقیقتی دنیا کست خیال بس برای زو کست بدلی کدوش اگر چی اونا خبر استن اویر استن اگر چی گفتوش آسان استن لیکن واقعا ذهن خود بدلی کدو یعنی مختلف فکر کدو برای زو کست تو باید رو بار بار بگی اونا کست بار در سرخ کست بخوره همزه خاطر ما خبره که درو شده کست ما دینوانی تصدیق کست من چرا که بعضم بخشش باشه ما کم درو دیسکشن والا تایپ درو کچم گپشم میزنم شاید برایشم کست کم بورینگ باشه کم حوصله کن ما کم تاریخ شرم کست وگم برایشم کست دیگه شما تامیان تهانوزر کسته یکول قومار کسته میگن که دنیا کسته از نگاه حق و باطل کسته میگن دفعه ذهن خد فیصله کد که یار فلانی حق است یا فلانی ملک حق است یا فلانی نظریه حق است یا فلانی چیز حق است بس بلیزو کسته استاده میشه دنیاش کسته صرف دمزو حد محدود میشه د گرد بر از دنیا کی بدلی میشه حتی خودم زو چیزی که اونا درو حق میگن خود زو بدلی میشه لیکن یه آدم فکرش بدلی نمیشه آدم که درو میگن اور کس بدلی نمیشه گرد برچ تمام دنیا بدلی میشه حالات بدلی میشه حقیقتا کس بدلی میشه لیکن یه آدم راضی نیست که بدلیش نه چرا که اور هرت نه فیزیکلی هرت نه وقتی که یگو دنیایی که تو د ذهن از خودت جور کردی قد دنیایی که د حقیقت است اگر اونا منی خود تکرار کنه اونا قد یک چیز نداشت باشه اور تو فیزیکلی تو هرت میشه همز خاطر باز مردم کس اور قبول نمونه بلکه کس ریگرس مونه بلکه اونا کس عقب نشینی نه از منی دنیای حقیقی کسته پس نشینی نه جدا منن خود خور دمنی یک دنیای تخیلی زندگی نه من یک دنیای ذهنی که زندگی مگر ما ولی حق هستم این می چیزی که ما اصلا کنیم منیم صحیح است این می ورلد از ما صحیح است بس ما این می تر بلیم زی کسته استادم شم چای که قیمت چیار چیز باشه شما تر آرگومنت کسته منی نوجوان دوستا از مم میگرین منی قومام میگرین از بد قسمتی از بد بختی کسته اگر چه خودون چی در اپوزیت سایت شنامونه لیکن گفتگویش کس دیگه طرف است برحال ما کس نمیخوایم بلیم کنیم یا مطلب کس چیزا کنم خب ما کس میخوایم بگم که پیش از اینکه مطلب درو دنیا درو کدام طرف موره مو کس یک دنه تیز یک دنه بسیار سرسری کسته تاریخ دنیا کسته مو تاریخ از دنیا بگی که مو چطور ما دید از این نقطه رسیدی دنیا مطلب از این نقطه چطور رسید برای کس یک ریزه سرسری یاد دهانی ما خبر استم شما تمام شما خبر استین یک ریزه یاد دهانی کست یک ریزه کست گفته این ریزه کست دستینگ آف کدو یک ریزه خانه تکانی کست خانه تکانی ذهنی کست شما را می یاد دهانی کست شما را د ذهن شما میره خود دنیا چطور بود چرا مو دنج رسیدی و زینجی کست مو کدام طرف موری دیگه برای امروز کست ما میخوایم کست برای شما چیزا کنم خب شاید قضیات دور تیر نشده شاید گو 10 سال پیش یا شاید 7 سال پیش حتی کسته شما یک لفظ کلو میشنویدین گلوبال ویلیج کسته شما از زمان تمام کسته میشنویدین که بود یار کسته دنیا کسته در طرف یک دهات شدن کسته رفته تمام دنیا کسته طرف یک قریه جور شده رفته برای دنیا کسته یک محله وری کسته جور شده دنیا کسته شرنک کرده دنیا کسته سایز شریزه شده موقت پوری دنیا قد یک کانکتید است اینترکنکشن دنیا قدر زیاد شده که مو کسته اگر یک جای دنیا یگو اقتصاد چی بدلی میشه یا مثلا یگو جای بدامنی میشه اثرات از او کسته برای پوری دنیا میشه مزو خاطر برای پوری دنیا مفاد چی میسته که اینجا باید رول بیست باشه تمامش کسته طرف قانون بره خب ما یک گبر کسته چرا مگم از خاطر ازی که یک جنریشنی آزرہ کسته دزی چیزشته که اونا گب از حقوق انسانی کسته گبش میزنه گب از حقوق زن میزنه گب از حقوق اولاد ریزه میزنه گب از آزادیای بیان میزنه گب از آزادیای مذهب کسته میزنه اینا تمامش صحیح است اینا تمامش کسته خوب هستن لیکن دمنی دنیای جدید اگر تو دنیای تو نظریه تو د بنیاد نمزی باشه یقین کو گفتی از نه کسته خود پرپیر کنو برای بیگ دیساپوینتمنت کسته خود باید تو کسته تی ذهنی طور پر تیار کنی ماکم کسته دغول کسته تو تپ بخور دیگه مزو خاطر کسته ما میخوام بگم که یار دنیا موتر کسته موتر مو بینگن او زمان او یک گبا کسته او زمان که مطلب رول بیسد ورلد اگر چی او د پورا امپلیمنت نمیشه اگر چو سلکتیو کسته شما خود چه خبر هستین بعض اوقات کسته
ده این شکسته اولتا انگریزا کسته از ایکوگوخ کسته شکایت نه مگه باز گبار که مگه ایکی از ما کسته سلکتیو هیرینگ داره یعنی مطلب کسته باز چیزا رو میشنوه باز چیزا اگر چو تمام چیزا میشنوه لیکن با ام در مطلب تر نشو میده خب ما باز چیزا شنیدم باز چیزا رو نماید نشنیدم الان که میشنوه و نور کسته مگه سلکتیو هیرینگ کسته اینجا کسته قانون که مطلب قانون خو وجود داره لیکن قانون امپلیمنتیشن چی برای قانون عمل درآمد چی کسته و سلکتیو است او جایی که محتم مفادی ملکای طاقتور است او جایی که است اونا قانون گب قانون میزنه او جایی که مثلا کسته مفاد چی نیست حقوقی د افغانستان وش کنه شما حقوق خاطو تعلیمی نسبی آبادی کسته توتال کسته از حق تعلیم کسته محروم شدن از حق کار کسته محروم شدن پورا قوم که از حق ورد دو محروم از حق ازی که مثلا منی حکومت نماینده داشته باشن نه منی پلیس هستن نه منی فوج هستن نه منی هم زوی ریزه اداره حکومتی که مثلا مثل مالی مدمنار کسته لا شرکت برو درکنن جول پستش کسته وش خو خیر که کرته سرزمین شرکت روش او خیر که کرته بله ناموس شکسته تیکم شه خب بهرحال شما تمام شم خبرستانی تمام از حقوقا کسته هیچ کدام از نکسته ایمپلیمنت نشد حتی که نه صرف ملکایی که همسایش است و یا مردمایی که تو ظلم آرمونه نه صرف اونار سپورت نه طاقتای کټه کسته اونار سپورت نه پیسې میده تجارت میده چین قچ تجارت نه امریکا کسته پیسې میده روس کسته ریکگنایز کرده شده خودم شما خبر هستین دیگه مطلب ما قد شما کسته چیز بگم دیگه مقصد دیگه باز ما بود که رول بیسد ورلد هم که بود او کسته سلکتیو بزمزی خاطرم کسته او زمان که مطلب اگر شما تمام ویدیو از مرکز تو کده باشین مگم یار دنیا چای که رول بیسد باشه یا فر مثال چای که رول بیسد ورلد کسته درو ده حالتی میده شدو باشه صرف او زمان تو میتر مونی تیم که تو کارآمد باشی او زمان تو چیزا مونی که تو مطلب بهتنی اگر نوجود است تو یا تو رو ایگنور نتن اگر تو رو ایگنور کرد تو خود از نکسته هرت کدو از نکسته بس صرف ما گفتم که قومای کسته ما این میخواست گبر کسته میزنم لیکن نمی خواست گبر زمام کسته باز قومار کسته زمام شو نام باید تو کسته دنیا را از نیازی حق و باطل کسته مو بینگانی مو کسته استاده مشی چای که خز کی نارچ قص که مثلا قوم در بدر مشه تمام شه پروانی هر چیز است مو باید کسته on the right side of the history کسته مو کسته میشه باشی بهره خب ما کسته واپس مورم کسته طرف یک ریزه چیزیش کسته خب برای اینکه ما یک خبر کسته ما بفهمی ورلد بیست کسته مو کسته جنگ جهانی دوم کسته شروع نشه ما خودم خبر استین وقتی که جنگ جهانی دوم که ختم شد کلانترین بنفیشریش کلانترین ملک است تمام زیاد که فایده کرد و کسته امریکا بود شو چطور امریکا کسته تمام کلان بنفیشریش بود تمام زیاد فایده از حاصل کرد چرا که شما خودم خبر استین که یورپ کسته تقریبا تباه شد جرمنی خو فول تباه شد از بین رفت روس کسته فول نیم کلاش داد فول کسته بریتانیا هم کسته نیم کلاش داد فرانس هم کسته شد اسپین هم کسته پولند هم کسته شما رو خبر استین ژاپن فول کسته منیشیا کسته ژاپن کسته فول کسته تباه شد بس مطلب پاور هاوس دنیا خمینا بود امی ملکات که مطلب مینوفکچر میکرد امی ملکات که ساینسی والا کسته ترقی میکرد درو پیش رفت از لحاظ اقتصادی کسته ترقی میکرد پس وقتی که اینا تباه شد واحد ملکی که مثلا کسته انټچ مندد که مثلا مینوفکچرینگ پاور شم کسته مندد اقتصاد شم کسته ثابت مندد مردمای شم کسته دجای خبود ملکا و شهرها شم کسته ثابت تباه نشد دو کسته امریکا بود بزمزو خاطر امریکا کسته نه صرف دینوان کریډیټرز کسته مات یعنی مثلا کسته او میمات فاینانس کت چرکی ملکا پیسه هم نداشت پیسه شم د جنگ تباه شد ملک شم تباه شد آبادی شم کسته تباه شد نه صرف کسته اینار پیسه داد که خو اینار شما اینی پیسه است شما بریس خود کسته ریبیلد کنین بلکه مینوفکچرینگ بلکه اون کسته هر رنگ سامان که جرم کرد سامانش کسته د منی یوروپ آسیا کسته سودام شد هم سامانش سودام شد هم پیسه کسته پیسه مینار میدادم کریډیټرز بود هم مینوفکچررز بود هم سپلایرز کسته بود بزمزو خاطر کسته اقتصادی امریکا نه صرف اقتصاد چکلو طاقتور شد اندستریش کسته بسیار طاقتور شد انفلکس ساینسدانا و انجینیرایی که از یوروپ آمد دمنی امریکا کسته اونا کسته مزید کسته ور طاقتور کرد مزید کسته ور مضبوط کرد مزید چیزا کسته لیکن مومینگانی استسته وقتی که جرمنی خود ریبیلد کرد از وقتی روس خود ریبیلد کرد ژاپن کسته خود ریبیلد کرد بریتانیا و فرانسه نام کسته وقتی که یوروپ خود ریبیلد کرد و از وقت مانیفکچرینگ کسته ریستارت شد اقتصاد چی کسته استسته که خوب شد اونا استسته در مقابل امریکا از کامپیتیتر زماد وقتی که از کامپیتیتر ماد مانیفکچرینگ امریکا کسته سایز چی ریزه شد مانیفکچرینگ کسته شرینک شد اقتصاد چی کسته ریزه تر شد
دیگه او طاقتی چیزا کست نماند. امزو خاطر کست امریکایا از پشت نو مارکتا کست میگشت خودان چون خبرن که یورپ میخواست کست در مقابل امریکا یک نو بلاک یک نو طاقت دیگه با امزو خاطر نه یورپی یونین کست جور کرد که پوره یورپی ملکا کست متر که امریکا استیتاش یونایتد استیتس است تمامی 50 استیتس کست که یک جای کی هستن یک ملک جور کردن اینا هم خو پوری یورپ کست یک جای کیشنی در صورت یورپی یونین کست مقصد نه که نه پوری یورپ کست یک استیت جورشن و یک اقتصادی مشترک داشته باشم زو خاطر کست یورو را ورد مقابل دلار کست و زینا میخواست کست در مقابل امریکا کست یک نو بلاک کست جور کن. بس نه صرف کست اینا بحال شدن از منیزو جنگ برو بداشتن بلکه مقابله کدو کست شروع کرد. باز امزو خاطر امریکا کست ضرورت ازیم شد که یک نو مارکت کست یک نو ملک کست ضرورت شد که یک کلان مارکت باشه که اونجا مانیفکچرینگ امریکا کست اونجا بار سامان سپلای کنه و چیزا کنه دیگه. اینا چیکار که نه تو که یار یک طرف چین است، چین یک کلان ملک است، کلان آبادی داره، بسیار کلان مارکت است، لیکن ضرورت سامان داره، دیولپ نیست، کارخانه ندارن، اقتصاد بسیار ضعیف هستن، مردماش کست از خاطری کلچرال ریولوشن کست یک بلوک میلیون ها آدم کست مردن در فقر رسیدن بسیار کست. لیکن او زمان کست بس جنگ سرد هم بود نه، جنگ سرد کست که یک طرف مثلا کست کپیتالیزم بلاک بود، بس یک طرف کست کامونیست بلاک بود دیگه. چاینا کست پارت کامونیست بلاک بود که یک طرفش کست شوروی بود یا سوویت یونین که ما میگی خو سوویت یونین قچین کست نه جاکی بود. بس اینا خاطر میگفت خو مو کست د یک د انگلیزی که میگه قد یک دونه سنگ کست مودود نه گنجش که بکشی یا قد یک سنگ کست مودود نه چغوگر کست بکشی متا مو میتنی هم بوری اگر قد چاینا کست چاینا کست واس کنی مطلب قد چه همکاری کنی بیلی چه مارکت چاینا کست برای خود اویلیبل کنی. نه صرف اقتصاد امریکا بوست نوشه چرک یک کلان مارکت است برای کست مانیفکچرینگ کست مورا سامانایزمو کست اونج مورا پیسایزمو کست اونج مورا دیگه مزدوری ارزانم کست ملاو میشه، مردماشم کست که ترند زیر دیستی کامونیست چیزا کست خوب مردماش منظمه. باز از دیگه طرف اونار کست مو شوروی کست دورم از شوروی کست یا سوویت یونین که مور کست جدا کنیم و کست کامونیست بلاک کست چیکار نی کامونیست بلاک کست تقسیم و این تقسیم کامیابم بود. شما خودتون خبر هستین که وقتی که چین کست از روس که جدا کرد سوویت یونین کمزور شد، اقتصاد چی کمزور شد، دستی اون میده شد دیگه. شوروی کست از بین رفت دیگه. مطلب از یک لحاظ کست اینا مطلب در مقصد کامیاب شد، از اون لحاظ کست از این لحاظ که مطلب اقتصاد امریکا مضبوط کرد هم کامیاب بود. باز امزو خاطر نه گبی گلوبالایزیشن کست اینجا میزد، گبی رول بیسد ورلد کست موج گبی گلوبالایزیشن بود چرکی تمام چیز کست در مفاد امریکا بود. وقتی که دنیا در امن و امان باشه سامانایزی کست سودا هم چرکی نیاز از لحاظ اقتصادی هم کست زور، دلارش کست در دنیا کست میچله، از لحاظ اقتصادی هم کست زور، از لحاظ صنعتی و در زور است. دروازه چین که مطلب قچواز شد شما تمام از استوری خبرین ما خالی کست بخوایم برای شما کست بگم که مطلب مود کجا چطور اینجا رسیدی. وقتی که چین دروازه خواست کرد دیگه امریکایی کست گفت خو این چیپ لیبر دیگه مانیفکچرینگ کست من چین آورد گفت خو مو دیزاین چی مومونی، سوچ چی مومونی، فکر چی مومونی، دیزاین چی مومونی، یعنی اعلی کار چی مومونی، کارای فکری چی مومونی، منیجمنت شرکت مومونی، پیسه کست مومیدی، مزدوری شرکت چیناییامونه. چینایی کست مو کارخانه اونجا مبری تام کچیرا و میلیگیش هم نامونه، زحمتاش هم کست و نام میشه، فینیشد پروداکت کست مو برو بدر کده مو کست دو دنیا کست سودانی تا یک چند دیره کست میچلید تا که مطلب چاینیز کست و ریورس کرد. چاینیز کست چیکار کرد که او مانیفکچرینگ را نه صرف کست گرفت بلکه کست کیوز دوره مضبوط کردن خود و خیال شما خودشم خبر استین که مطلب یعنی در 15 سال که چیزا دارن امیم سال که مطلب چینایی که داشتن پار سال که نداشتن منیزو کست دارو ناچیز منه منیزو دارو مگمو کست باید طرفی اعلی کوالیتی پرودکشن کست مبوری، یعنی یک بلوگ از اون چیزایی که یک زمان چینیز کست مزدوری میکرد یا تمام از نار کست دارک چیزا میگه دارک فکتریز میگه. دارک فکتریز خاطر زیو میگه دارک خوش مخابر استن که یک جایی که روشنی نباشه، بجلی نباشه. دارک فکتریز خاطر زیو میگه پورش اتوماسیون است، پورش زیر روباتس کست میشه. خب از روبات کست رنگ انسان رو ذره چیم نداره نه دیگه، یعنی انسان است که تو ذره روشنی داره، روباتس کست ذره چیم نداره. اما خاطر رو دارک هم کست کار نه. باز هم خاطر رو و
انسان‌ها که باید شیفت کار کنه، اونا 24 घंटे که کار. همز خاطر که گلوب دارک فکتریز است که اونجا روبوتس که 24 घंटे که کار نه، ذره بجلی نداره، ذره ایر کندیشنینگ که ندارن. بجلی مطلب روشنایی نه که مطلب خود نخ بجلی ذره داره، مطلب ذره روشنایی نداره، ذره گرمی یخی که نداره. و انسان هیچ چیز که ذره داره، ناجور نمیشن، گوشنه نمیشن، تشنه نمیشن، پیخانه نمورن، چتی نمونن، منیخ که جنگ فساد نمونن. بازمزو خاطر که قیمتای پروتکشن که فول که تامور. بازمزو خاطر چاینیز که درو مگمو که باید طرف اعلی پرودکشن بوده، طرف اعلی کوالیتی چیزا که بوده. یک زمان که مردم گفتن چمنای سامانای چینی که چیپ است، که کوالیتیش که لو است، لیکن اونا که در رویالی فوکس خوره next 5 years ولا چی پلین که درهن برای چین که چین 5 سال ولا که پلین برای ملک که جورن منیزو که نام گمو اعلی کوالیتی مانیفکچرینگ که جور کرد. پس امریکا که نه صرف مانیفکچرینگ که دزور لوس کرد با چین که اقتصاد که مضبوط شد، یال که از لحاظ اقتصادی که قد امریکا که در ټکر نه از لحاظ مانیفکچرینگ حضور شده. بس از لحاظ فوجی هم که درو که از لحاظ دفاعی هم که درو کچاپ نه، اگر چه توال برابر امریکا نه ماده، از لحاظ فوجی توال بنیش بسیار زیاد فاصله است، لیکن تا بازم که چینه که بسیار که زولی است که تیزی که میگره، از خاطر مانیفکچرینگ پاور خو، از خاطر که پیسه داره. مثلا نال که مثلا نام گمو اعلی کوالیتی والا پروڈکشن که منی شاید منی آینده 5 تا 10 سال که سر امریکا که از لحاظ دفاعی لازم که زور شن. پس مو میگرنی که د جنگ جانی دیوم که تمام کلان بینیفیشریشی امریکا بود. بازمزو خاطر نه که رول بیسد ورلد اوردر که جور کرد، لیکن مو میگنی که استی رول بیسد ورلد اوردر که د خلاف امریکا شد. است بزود بینیفیشریزو که یورپ جور شد. یورپ نه صرف از خاطری ازی که مطلب امریکا پر سکیوریتی دنیا را فراهم میکرد، پیسه دنیا را که میکرد، نظم جهانی از لحاظ پیسه، از لحاظ چیزا که میچلان، پولیسینگ دنیا را که میکرد. یوروپی ملکا که سر خودون خورد که سر طاقت آورد، دوباره که بلی پایخ که استاده شد. دیوم از او دیوم نه بینیفیشریش که چین بود، چین است کلانترین بینیفیشریش بود. دیگه اینی ملکا که عربی ملکا که اینا بینیفیشریش، یعنی دیگه دنیا چای که عربی ملکا بود، چای که مطلب یورپ بود، چای که مثلا که ایشیایی ملکا مثلا چین، ژاپن است، مالزیا است، اندونزیا است، اینا هم که سر طاقت شد. لاتین امریکا هم که اینا که سر طاقت شد. ملکای مثل کانادا و استرالیا هم که بله پایخ که اینا که مضبوط شدن. مطلب تمام ملکا که مضبوط شدن سوای که امریکا. مطلب من ورلد رول بیسد ورلد اوردر که تمام کلان او ملک تمام کلان ضرر کی کرد، تمام کلان تاوان کی کرد و امریکا است. چرا که امریکا که پوزیشن که درو لوز من و دیگه ملکا که طاقتور میشن. هم دیگه ملکا از لحاظ اقتصادی که مضبوط میشن، هم از لحاظ مانیفکچرینگ که مضبوط میشن، هم از لحاظ فوجی لحاظ که درو که مضبوط میشن. و این که برای امریکا که بسیار که زیاد د خطرات است. بازمزو خاطر که برای امریکا که دیگه رای چاره نیه، برای اینکه مطلب خود کی رو کنه حقیقت دنیا که مطلب اگر او باید فیس کنه، اگر میخوایم مستند که بنی دنیا قد چی مطلب گفته دیگه دنیا که سر بلند که قد ما بین دیگه مردم باشه، دیگه چاره پیش نمونده سوای که فوجی طاقت که تا هنوز است توالی گو ملک دیگه که چالش نمونه از این فوجی طاقت که استفاده کنه و اقتصاد خور که د گولی است که مضبوط کنه. همزو خاطر که مشمو میگن که بله ونزوئلا که اتیک شده تبال کامیابی زی معلوم نیست چه خود صدرش برو بدر کدو یک گبسته، لیکن اون ملک را که چلاندوش بسیار دیگه هستن. چرا که اقتصاد از ملک که تباه شده. تیل که هم که داره مطلب که تیل چی اونا که بریزو بسیار زیاد اینوستمنت میخواد و سالها کار میخواد تا که چیزا کنه. ایرم دزو شرط که اون ملک که منش امن بمونه، لیکن شما خبر هستین که او ملکا که باردرش که اوپن است طرف کولومبیا که و مردماش که مسلح است و مردماش که تمام مردماش منی خود دو تقسیم هستن. یک گروهش که طرف مغرب هستن، یک گروه کلانی است، یک گروه دیگهش مردماش نیست. و دزی سیچویشن که مریضو ملک رفتو قزاقستان نیست التوخ کنه که مطلب که چطور میشه رفتو ایتنشنی که مثلا یک دن عراق دیگه، یک دن افغانستان دیگه که جوشنه مو که گفته نمیتونه، مطلب میتونه د قراری کنترل کنه، لیکن چانس ازی که خراب شونه بدتر شونه کیس که
و زو کسته او تر کی ناسوش نکیار مو بور تیل شر بگیره ده قراری کسته از منیزو چیزا کنی یعنی دا ساده زبان کسته راهای انرژی کسته تو منیزی بگیری خود چم خبر استن کسته هم کلان انرژی ده کدام جا است هم کلان انرژی کسته چیزا است خودی ونزوئلا است باز دیگه کسته کانادا است و دیگه کسته منی نمزی خاورمیانه که مثلا منی خاورمیانه کسته تام کلان کسته سعودی عرب است باز ایران است عراق است متحده عرب امارات است کویت است دیگه اینی ملک است که دغول کسته نه کسته تیل داره خب روس است خب از روس خود طاقت داره دیگه زور نه نمیرسه لیکن امریکا کسته میتونه خاورمیانه را کسته قد ونزوئلا را کسته اینی دو جگر کسته اگر مثلا انرژی کوریدور کی کنترل کنه اقتصاد کسته دوباره میتونه کسته بحال شونه و چاره نمیسته که تو ونزوئلا اگر تو تیل شده پیش باشه بس تو میتونه ترویزی کسته تو هرت کنی مثلا کسته دو گروپ را کسته تو کسته کنترل کنی دینوانی مثال طور پر اگر تیل ونزوئلا کسته پیش امریکا ما اگر مطلب منی دنیا کسته فول تیل میره فول کلو مقدار و چیپ تیل کسته میره ای کسته روس را قد ایران را کسته بسیار زیاد هرت منه خود سعودی عرب هم هرت نه یوریه هم هرت نه لیکن ایران و روس را کسته زیادتر کسته هرت منه چرا که اقتصاد از نا کسته است تمام کلان سورس آمدنی از نا کسته دبلی تیل است که اینا اگر دم یک دنیای میشنه که او دنیا کسته ایتر ناامن جگه استن یعنی من جنگ انوالو استن تا که روس است کلان ریسورسز شکسته درو من جنگ اوکراین کسته درو ضایع میشه بزم تر ایران است گرد برش ناامن است و قد اسرائیل ټکراو داره قد امریکا کسته ټکراو داره قد امسایه خودی امسایه کسته فول صحیح نیست بس دزو دوران کسته هو یک بلوک ریسورسز داره که برای زردی برای دفاع داره و اقتصاد کسته کلان سی آمدنی از نکسته بلی تیل اگر قیمتا تیل که تمام پر اینا کسته نقصان نه لیکن بس چین کسته چر که تیل درآمد نه بس چین بس فایده نه بس خو باز در نقصان امریکا مات بس اگر امریکا کسته قیمتا تیل کسته که بال ببره بس چین و روس کسته چیز ایران روس بس فایده بال نه چین هر منی چین خو نقصان میده لیکن تو ایران روس کسته دوان بهرحال دیگه دنیای پیچیده است که مثلا کسته اینا کسته بریزی چیزا کنه ما خالی صرف شمار گفتم که مطلب دنیا کسته د کجا د چی سیچویشن کسته اینجا رسیده دیگه بس امریکا کسته که اگر بخوای رول بیسد ورلد کسته مثلا کسته خراب کنه و بخوای کسته زوری فوجی طاقت کسته ریسورسیز را بگیره یا مطلب حالات دنیا را بیر کسته د فیور خو که مثلا کسته دوباره کسته منی طاقتای دنیا کسته مو پوزیشن خور کسته نگاه کنه دیگه ملکا هم کسته سوت زور کسته فالو منه می ترند کسته فالو منه دیگه ملکا هم مگه خو وقتی که تو قبول نمونی بس موم کسته قبول نمونی نه صرف کسته طاقتای کټه کسته مثلی روس و چین وری کسته بلکه درمیانه سایز طاقتا مثل سعودی عرب وری مثل ایران وری کسته مثل مصر وری کسته مثل پاکستان وری کسته صوبه میتونه مالشیا اندونیشیا کسته استرالیا کسته کانادا کسته جرمنی برطانیه ژاپن کسته اینی ملکایی که درمیانه سایز است اینی ملکا هم کسته از پشت ریسورسز کسته بور از پشت چیزی کسته در صورت زور در صورت طاقت بور بلکه ریزه ملکا هم کسته که بیتن خو که ما مثلا ریزه ملک هستم لیکن از ما کدام ریزه تر ملک هست که ما زورم دش میرسه اونا هم کسته شروع کنه و ازو کدام بد کسته بلکه ملکایی که منی ملکا کسته گروهای قومی کسته اونا هم کسته دس خلاف یک دیگه کسته بور و ایتر در زی دوران مردمایی که مثل آزرہ وریسته که استیت ندارن نیشن ندارن نیشن خسته بخشش باشه که استیت ندارن یک حکومت ندارن که مطلب از نا دفاع کنن مفاد از نا پروتکت کنن یا اونا کسته گاید کنن رایش نشو بدن اینا کسته بسیار کسته توانه خوشم همونطور که ما گفتم که او زمانی که رول بیسد ورلد بود او زمانی که مثلا کسته رول بیسد ورلد بودم خو شما گوش کردین که آزرہ منیش کسته تارگت کیلینگ آزرہ شد شما کسته در منی افغانستان گوش کردین که سانحه افشار شد در بامیان کسته مردم قتل عام شد در مزار شریف کسته قتل عام آزرہ شد از بعد که حکومت امریکا کسته در منی افغانستان که بود هم کسته یک بلوک خودکش حمله کسته در بلی آزرہ کسته شد اسکول چی اسپیتال چی کسته مسجد امام باریش
كستا امو مسافر وين كي مردم مسافرار كستا مبرن هو خود وش كدن كي مش متوام شم خبرستان منيز تارجت كدن واس زورم بتر كستا باكستان وري ملك كي مثلا یک سيكوريتي ستيتس تكي قصد قدور فوج ده تي قصد قدور انتليجنس ده منيزم كستا شموش كدن كي تقريبا 20 سال كستا تارجت كيلينج آزرہ كستا ده تواتر كستا منيزم منت دیگه خوب دیگه علی خو او زمان که رول بیست ورلد بود اگر بلی آزرہ شد یالی که اگر رول بیست ورلد ختم شنه که مثلا کسته گبی حقوق انسانی کسته گبی حقوق زن کسته گبی حقوق اولادای ریزه حقوق مزدور کسته مطلب آزادی دینی و آزادی سیاسی و آزادی بیان و ای آزادیا کسته و قضیت اهمیت نداشته باشه گو قانونی ایسید مردم دغم شد نشنه مطلب قانون خسته لیکن کس دغم شد نشنه حکومت دغم شد نشنه مردم دغم شد نشنه وقاتم نداشته باشه آواز تو کسته من اینترنشنل کمیونیتی کسته در وسط دنیا هم کسته که تو چی کس جیخ کنی جیخ شور کنی کسته دغم تید نمیشه مگو موزیک تا بتراش کسته وش کدی خو آواز است یه چیز نیه دی سیچویشن برای آزرہ کسته بسیار کسته بد میشه محترم کسته که آلریدی مو کسته اثرات چوش کردن شما خود چه خبر استین که ایران که وقتی مهاجر برو درکت استمام کلان توان کسته آزرہ پاکستان کی مطلب مهاجر بگیر برو بدرکت اگر چه آزرہ مطلب او خز کٹن نقصان نکت لیکن بعضم کسته آزرہ منیزی کسته هرت شد یا که مثلا کسته منی امریکا خلافی مهاجرا کسته یک سنتیمنت برو بدشته حکومت چی کسته چه زمان منی یورپ درو سنتیمنت برو بدم شما منی استرالیا کسته درو تلاش میشه کی سنتیمنت درو جوشنه خو منی نه کسته تمام کسته آزرہ آلریدی از اول نقصان بود یالم کسته در نقصان است و این نقصان کسته میتونه زیادتر شونه خب دزی سیچویشن سوالی است پس چی باید کرد خب پس چی باید کرد خب سیچویشن که ما گفتم شاید در پیش شما کسته باید که یک دنیای تاریک است دیگه پیش روی از مومی است که ما باید تیار باشی برای مزید نقصانات کسته آزرہ منیزی هر تیم شچر کی یگو پروتکتر کسته نداره لیکن ما کسته شما رو مگم اپوزیت ازی کسته هم صحیح است اپوزیت ازی است وقتی که دنیا رول بیست ورلد کسته نه منیزو کسته کتا طاقتا کوشش نکی منی دنیا یک بیلنس باشه یک نظم باشه منیزو بی قانونی و قض نشنه منیزو جنگ و فساد نشنه پس یک بلوک ریزه درمیانه طاقت و ملکا ریزه ملکا کسته اونا کوشش نکی مطابق قانون بچله صرف کٹا ملکا است که اونا قانون میدان مونه و او قصد غمشم کسته نیه درمیانه سایز ریزه ملکا کسته کوشش نکی مطابق قانون بچله لیکن وقتی که رول بیست ورلد که میدان مشه نه صرف طاقتای کٹا کسته قانون میدان درمیانه ریزه ملکا کسته ریزه گروه هم کسته اونا قانون را کسته فول شدید میدان وقتی که تمامی قانون میدان تمامی ناامن میشه وقتی که تمامی ناامن شد استام کلان وسایل مردم کسته طرف چیز موره طرف دفاع موره طرف فوج موره یک کلان ایسی شما اگر ده چی من باشه که چند سال پیش کسته مردم کتا آرگومنت چیدم و دنیا کسته ده گلوبال ویلیج کسته تبدیل شده دنیا کسته ده صورت یک دن ریزه دهات ده صورت یک قریه کسته بدلی شده زره دیزی نمیشه که مو بلی دفاع کلو خرج کن امی آرگومنت شاید شما شندین ده یک بلوک ملکا شندین که از مو کسته بور سایز فوج کسته ریزه کنی سایزای فوج کسته ریزه کنی سایزای حکومت در کسته مو ریزه کنی دفاعی چیزی کسته مو کم کنی دیگه بجٹ کسته مو کلان کنی بجتی فوج نه کسته کم کنی این آرگومنت شما شندین لیکن یال شما درو میگن که درو اپوزیت میشه پوره ملکا کسته درو بجت ملکا کټنه منی یورپ شما میگن ملکا کسته درو فوجای کسته نو برتیانا قرض کده پیسه کسته درو نو اسلام اخرن کمپنی اصل اساس کمپنی ار کسته نو کانټریکټ می درمیانه سایز ملکام کسته درو فول پیسه ندارن لیکن پیسه قرض قبل کده کسته بلیج کسته خرج منن دیگه شما اندازه دین دیماند اسلحه د زو حد رسیده که پاکستان و ملکا کسته درو جاز کسته درو تینک کسته درو گولای ماتر کسته درو چیزان کسته درو اکسپورت کسته من شما شنیدین که مطلب خالی تازه مطلب علی پاکستان قد لیبیا کسته 4.5 بیلیون دلار کسته مطلب کانترکت کرده که مثلا یو ای پیسهش خو یو ای میده لیکن سپلایش چیزن هم تر شما خبر هستین قد دیگه افریقای ملکا کردن قد آذربایجان کردن قد دیگه عربی ملکا کسته درو منن دیگه یعنی مید سایز ملکا هم کسته درو اصل سودان ایران کسته اصل سودان پاکستان کسته درو اصل سودان انډیا کسته درو اصل سودان دیگه شما اندازه دین که کټ ملکا نه بلکې دیگر د ملکا هم کسته درو از چرکی منی دنیا کسته درو دیماند برای اصل زیاد است سپلایر کسته کم
دیگه امزو خاطر کسته اصل اساس کمپانی های تیم کسته بسیار کسته درو کسته در فایده کسته در امور و این چیز کسته زیاد میشه وقتی که ملکا کسته از بجت کسته زیاد بله دفاع کسته که درو خرچم نه بس اون که ذره پیسه ذره تکنولوژی کسته بسیار کسته زیاد میشه و ذره آدمای ماهر کسته و اونمو جایی کسته اپورتونیتی کسته شروع میشه دیگه امزو خاطر اگر شما دیت چی منده باشه ما کسته می خزویری پیش کی شروع کردم ما گفتم که آزرہ کسته واحد را او چیز کی برای آزرہ چیز است او است کی او کسته بله هیومن کپیتال کسته اینوست کنه لیکن هیومن کپیتال خورم کسته تو باید چیکار کنی که تو اعلی کوالیتی اما در کی مطلب چاینیز کسته در من 5 سال چیزی که منم گم یار باید طرف اعلی کوالیتی پروداکتس کسته تو بوری آزرہ پروداکت نداره دیگه تو کارخانه نداره تو صنعت خمو نداره لیکن تو طرف اعلی کوالیتی هیومن کپیتال کسته تو انجینیر اگر ولاتای خود میگه یار تو انجینیرینگ بخوان خوب صحیح انجینیرینگ دیگه مثلا کسته خوب شیر این دپت کسته اگر تو میگه مدیکال بخوان یار خوب صحیح دیگه مدیکال خوب فول واست فیلد انجینیرینگ فول کٹ واست است اگر تو میگه بزنس بخوان اگر تو میگه اقتصاد بخوان خوب صحیح بخوان دیگه اگر تو مثلا میخوای هر فیلد که مثلا کسته تو کسته که میخوای بخوانی مطلب منی زو فیلد دیگه او خاص مهارت منی زو حاصل کنه یا چیز حاصل کنه که مرتب واقعا کسته ذره دی دنیا کسته زور شنه منی زو کسته دیگه من خاطر گفتم تو مو منی هیومن کپیتال کسته فل اعلی کوالیتیش کسته و دویم کسته منی اقتصاد کسته تو باید اقتصاد خو مضبوط کنی و برای آزرہ و ملکایی کی برای آزرہ و مردم کسته ایز ایندیویدوال ایز خاندان ایز افراد ایز خاندان تو که فرد آزرہ است تو خبر است که تو اگو ملک پشتیبان نداره تو بیشک شهری از ملک باشی پاکستانی دیگه مو مطلب پاکستانی بودی مو شهری پاکستانی بودی 20 سال مطلب قتل عام آزرہ پاکستانی آزرہ شد مطلب حکومت پاکستان خود حرکت نماد دیگه حالی دمنی افغانستان کسته که 20 سال مطلب شما قتل عام شما شدن خوش شما شهری افغانستان بودن خو مطلب داد شما مردم کسته نماد ده چیز نماد یا عالم کسته مطلب تو بیشک مو شهری مغربی ملکا کسته باشی و هر تیم کسته که اونا دلش نشد خلافی ماجرای گو چیز شد خلاف مسلمانا گو چیز شد از دوم کنده کسته پورتاو مونه ابزمزو خاطر د زی سیچویشن کسته اعلی کوالیتی کسته چیزه کسته تعلیم و تعلیمی که واقعا کسته تو پروفیشنل جور کنه و اعلی کوالیتی کسته د منیزو اقتصاد کسته که اقتصاد کسته بسیار زیاد مضبوط باشه و آزرہ کسته حقیقت آزرہ اینمی است که تو باید کسته ملتیپل پوزیشن چیزه داشته باشی پاسپورت هولدر باشی کسته ملتیپل نشنالیتی داشته باشی مطلب تو این نام شکیار تو بگار ما سیتیزن استرالیا هستم بس ما مسئله حل شد نه در نظر از ما کسته کٹ غلطیات تو بگار ما سیتیزن کانادا یا ما سیتیزن امریکا یا ما سیتیزن بلژیم یا فرض مثال ما سیتیزن جرمنی هستم بس ختم نه باید کسته د زی دور از مو کسته تو باید ملتیپل پاسپورتس کسته داشته باشی ملتیپل لنگویجز کسته تو باید یاد داشته باشی و ملتیپل خانه داشته باشی تو باید دمونه چند ملکای دنیا کسته خانه داشته باشی و او کسته نه صرف فایدهش این میشه که تو نه صرف د مختلف اکسپوژر داره مختلف کلچر کسته از مردم کسته خوب چیزا یاد میگیری اپورتونیتی بزنسر کسته برای تو زیاد نه اپورتونیتی تعلیم رو زیاد نه فرض مثال ما د امریکا شتم مگم خو یارش تعلیم گران است ما بچه اولاد خور یا خود مکسته ده بگو بهترین ملک دیگه کسته رینیم که تعلیم شی بسیار معیارش کسته خوب لیکن معیار تعلیم شی کسته سن ما شتم یار خو صحت کسته بسیار گران ده یک ملک دیگه تو ملک کسته که کوالیتی صحت چی کسته بسیار خوبه مطلب تو لیکن کاست کسته بریست کسته بسیار کسته کم است خو ما شتم مرگو بیزنس اپورتونیتی دیگه ده گو ملک دیگه شروع میشه یک جای تو ده یک ملک کسته تو قرضه کسته شرع سود کسته بسیار تا یک ملک دیگه کسته تو اون باند داره که باندش کسته بسیار زیاد مردم کسته بنی ژاپن و منی امریکا مکده البته مطلب ژاپن اینترست ریت چیزا کده یک زمان کسته بانک مطلب 2-3 سال پیش ما گپش میزنم دمنی امریکا کسته دمنی ژاپن کسته بانکا که تو قرض میداد سود تقریبا زیرو بود مردم از ژاپن کسته پیسه میگرفت د امریکا میورد امریکا کسته باند که تو میخری تو 5% کسته میداد از اون طرف تو زیرو قرض میگیری پیسه کسته تو نمیدادی تو 5% کسته تو میداد تو مور کسته پیسه زور کسته اداونی بانک کسته اینچ کسته تو چیزش کسته میگرفتی بس تو مردم کسته انزیال کسته ادوانتیجش کسته میگیره برای آزرہ برای سروایول چی نیسته کسته ما دوباره کسته میگم که
پیش ما مطلب دیگه گوام است که مطلب ما مشوره است که مثلا مو کست اگر طرف مانیفکتچرینگ موری موچی تایپ مانیفکتچرینگ کنی لیکن ویدیو کست در نظر ما کست دور دراز میشه. خب ما در نظر ما کست باید اینجی بند کنم چرا که اگر ما بگم خو گب کست بال میشه و ویدیو لنگتی میشه. ما نمیخوایم تیم شما ضایع کنم، شما کست فالتو درد سر کنم. در نظر ما کست بیسیک پیغام را ما رسنده دانسته باشم. بیسیک پیغامی است بیشک دنیا کسته از بنی رول بیست دیگه چیزا کسته مورا پریزی کسته تو باید مو ذهنیت خور بدلی کنی. منی ذهنیت بدلی کدو مو کسته صرف از پشتی حق و باطل کسته گشتو تو تاوان منی خود خور کسته. از پشتی نظریه کسته گشتو تو کسته تاوان نی. از پشتی حقوق ازیفی له حقوق ازو کسته تو تاوان نی. امی که بتا تو خود خورا نگانی خاندان نگانی تو دختری آزرہ استی، تو بچی آزرہ استی. از پشتی فیمینیزم و از انسانی حقوق از پشت ازی چیزا که تو دبل کنی تو هرت منی. خود خور هرت منی، خاندان خور هرت منی، قوم خور کسته هرت منی. در جای ازو کسته که تو سر خور تا گرفته بوری از پشتیز یه گو پروفیشنل کار، یه گو چیزی که تو یاد بگیری، یا از پشتی کاروبار، یا از پشتی مطلب یک چیزی که مطلب تو زردی چیزا جورن، زردی معاشره تو زردی زون مردم کسته تو جورن. و برای پروتکشن از خود کسته ملتیپل نیشنالیتیز کسته، ملتیپل خانه کسته. تو که تقراری بوری که اگر یک ملک اگر جنگ شد یا حالات برای تو سخت شد، تو تقراری خود خوره خانه خوره سرمایه خود کسته کش کده برده بیتنی ده دیگه ملک کسته. برای است کسته بسیار آسان شد. چرا که هر جایی که ناامنی میشه، هر جایی که جنگ میشه، هر جایی که فساد میشه، او غریب طبقه تایپ قایم میشه، او کمزور مردمای طبقه میشه. مردمایی که سرمایه دار است، مردمایی که پروفشنال است، برای هیچ کار نمیشه. از یک ملک دیگه ملک رفته برای هیچ چیز نیه. و از یک ملک دیگه ملک سیتل شدوم کسته برای نکسته چیز نیست. تو وقتی که سرمایه داشته باشی، وقتی که تو هنر داشته باشی، وقتی که تو پروفشنال باشی، برای تو یک ملک دیگه ملک جوش دو قص کټه دردی سرید نیه. پس برای آزرہ وری ملکی از خود دولت نداره، باید کسته مو سیریسلی کسته بیشنی که دنیا کسته بدلیشته. برای که دنیا بدلیشته تو باید خود پروتکت کنی، خاندان کسته پروتکت کنی، مردم کسته پروتکت کنی. دوستا شما اگر از ما کده بهتر ایده داشته باشین یا سوال داشته باشین یا اعتراض داشته باشین یا در نظر شما تجزیه از ما کسته غلطه یا نظر از ما کسته غلط است، ما میخوایم کسته گواهی شما کسته بشنوم. البته ما یک گبر کسته بگم که مطلب گبر کسته نظریاتی جور نکنه که مثلا کسته بگه یار کسته بیا کسته که موقع دستو دیبیت کنی درباره امریکا کسته. دیگه من نه نماینده امریکا هستم، نه حکومت امریکا دغه می ازی است که ما چی سوچ نه کسته نظر شما نه کسته غم شسته. یک گام فرد هستم دیگه مریض مو کسته که ما چی سوچنم یا شما چی سوچنین حکومتان دغه موضوع است نه دبلیز نه کسته سرانداز میشه. پس البته اگر تو درباره آزرہ سوال دارین درباره یزی که مطلب مو از قوم خطور خور که دنیا درو بدلیم چطور پروتکت نین درباره ازو دیبیت میخواین ما حاضر هستم. لیکن اگر شما نظریاتی مونن که اسلام چطور است که فلانی چطور ظلم کرد، فلانی چطور ظلم کرد، فلانی مظلومه، فلانی ظالمه، این تر کن درباره ازو چیزا دیبیت کن مازی دنیا کسته من ازو دیبیت ها کسته نه تایم خو ضایع مونم نه تایم شما کسته ضایع مونم. دوستا کسته خلق بلین اگر روز تیم تونن روز شم خوش، اگر شاو تیم تونن شاو شم خوش. جان تشکر.